دیم یعنی اینکه ما امروز در تمام عرصه‌های فنی و مهندسی که در تک تک اینها یک روز ما نیازمند شدید بودیم ولی امروز در تمام عرصه‌های فنی مهندسی اهم از بحث تونل سازی اسکله و بندرسازی مترو و خدمات پروژه‌های ریلی قطار سریع و سیر اینا بعضن حوزه‌های هایتکی هم هست حوزه‌های صنعت نفت و گاز پالایشگاه و پتروشیمی و خدمت رو عرض بشه حوزه ساخت کارخانجات فولاد کارخانجات مس حالا شاید من الان حضور زنیم یعنی ولی تو تمام این حوزه ها مجموع قرارگاه فعالیت های بسیار چشمگیری کرده و تو همه این عرصه ها چه در بخش مهندسی و طراحی چه در بخش ساخت و اجرا ما 100% خودکفا هستیم هیچ نیازی به بیگانه نداریم انشالله اون قطارهایی هم که هست که خودمون بسازیم و چین نگیریم بله بس حالا ناوگان ناوگان بیاریم که اون هم خب میدونید که ساخت ناوگان در کشور الان داره انجام میشه منتها یه سری مشکلات و معضلاتی در جلوی راه سازندگان هست که بعد اونها حل بشه تا یعنی امکان ساخت هست دور از دسترس نیست ولی نیاز هستش که اعتماد بشه به بخش داخلی و اینها رو بتونیم توسعه ان شاء الله خیلی زود خیلی زود خیلی زود آقا فرشید عزیز دکتر یه لغتی رو شما فرمودید بهتر بگم یه عبارتی سربازان اقتصاد با توجه به این من به یک چیزی که همه ما الان داریم می‌بینیم میرسم اینکه وضعیت اقتصادی مردم ما اونقدر خوب نیست و گله دار از نظر ارگان‌های دولتی هم که خیلی‌هاشون مشکل نقدینگی دارن اون وقت ما می‌بینیم که قرارگاه داره سرمایه‌گذاری می‌کنه و به دولت هم کمک می‌کنه یعنی شرایط قرارگاه اینقدر خوبه که میتونه بیاد و سرمایه گذاری هم بکنه اینو میشه این مقداری برام توضیح بدید نکنید وضعیت قرارگاه خوب نیستش قرارگاه تبدیل شده به یک من حالا اینطور میخوام عرض کنم به یک نخ تسبیح که دانه های این تسبیح امروز در کشور وجود دارن و توانمند هستن ولی به دلیل مسائل و مشکلاتی که در جمع کردن اینها در کنار همدیگه و گرفتن خروجی در این کشور ضعف